وقتی که موی سفیدان نصیحتش میکنن چیکار میکند؟ این میگه کار چی هست؟ مالی جوان مالی خدا خواهد حالی چینی تو پیر شویم ما هم انشاءالله چیکار میکنیم؟ عبادت میکنیم، انشاءالله طاعت میکنیم، مسجد میریم، مسجد داره انشاءالله خدا خواهد. چندین موی سفیدارم پیشواها میگفتن حالی هم همین چیزی ادامه دارد. من امروز در جمعه ها در نمازهای 5 وقته اکثر جوانان را تشکیل میکند. خلاص اون پیرکی ها حالی هم در چی است؟ خیال انشاءالله خدا خواهد چی است؟ برگشتنی که پیر شه فرصت نمیوی. شاعر میگد ای داده بباد عمر از نادانی، تو قیمت عمر خویش کی میدانی؟ فردا که به زیر خاک تنها مانی، گو کی کنم توبه ولی نتانی. وقتی که انشاءالله مرگ فراد گرفت، اجل در بالا می اومد، از بالای همین آدمای خدا خواهد که به خاک می درآیند از زبان ما خداوند روایت میکند که یک بار دیگر من زنده کن، اکنون طاعت عبادت میکنم. خدا میگه که برای من تو فرصت دادم، برای تو وقت دادم، عمر دادم، علما فرسوندم، عالما را فرسوندم، میگفتند لیکن تو مذاق میکردی، تو اینجا حذیل میشماریدی. گفته عالما میگن حسین وازی کاشفی بر در دوزخ از شما پرسند بر شما عالم نبود، گفته عالمان بر گوش احمقان افسانه بود. حالی در دوزخ نمیرتیم، مالک دوزخ میپرسد که همون دنیا یک عالم نبود، یک پیغمبران نبود که برای شما گویند؟ میگفتن آره بود لیکن ما افسانه میشنویم. کی مرده اومده، کی قیامت دیده، کی فلان فلان سخنا که ما شما مذمت میکردیم، اکنون امروز انشاءالله خدا خواهد دیدیم. برای همین این جوانی ها را این فرصت ها را غنیمت دونید، همیشه با